Hello, it's Kamyar Mohsenian, International Relations Manager and Programming Director of the 38th edition of FAJ International Film Festival. در چارچوب مستر کلاس‌های آنلاین جشنواره جهانی فیلم فج با افتخار فراوان به یکی از اساتید بزرگ سینما، فیلمساز شگفت‌انگیز و یک انسان بی‌نظیر، ویکتور شلوندورف خوش آمد می‌گوییم. همکارم حسین ایدیزاده اینجاست که هر زمان مشکلی پیش آمد کمک کند. متشکرم و به مستر کلاس ما خوش آمد. Thanks, Volker. Welcome to our masterclass. متشکرم که از من دعوت کردید. نمیدانم من را می توانید ببینید، اما شما خیلی خوب به نظر می رسید. متاسفم که نمی توانم در تهران باشم. چون دلیل اصلی که چنین دعوت‌هایی را می‌پذیرم حضور در یک مکان و با دیگران است. من یادگاری‌های خیلی خوبی از 2 بار سفر به ایران داشتم که یک بار به عنوان داور بود. هر روز یک انگشتر در دستم می‌اندازم که از یک فروشگاه عتیقه فروشی خریدم. این یشم است. این را در تهران خریدم. تجربه جذابی در تهران داشتم. یک روز جمعه بود. ژان کلود کریر به من خیابانی را نشان داد که کلی فرش فروشی و عتیقه فروشی داشت. نام خیابان یادم نیست. مغازه‌ها بسته بودند. فقط یک مغازه باز بود. من وارد مغازه شدم. گشتی زدم و کالاها را دیدم. با فروشنده وارد صحبت شدم و به او گفتم همه همکاران شما تعطیل هستند و شما باز هستید؟ گفت من فردا تعطیل می‌کنم چون شنبه روز تعطیل هفتگی در دین یهود است. من به او گفتم شما روز جمعه می‌توانی در تهران کار کنی؟ گفت بله، البته بسیاری از ما مهاجرت کردیم اما تعدادی از ما هنوز اینجاییم. این مذهب من است و به مذهب من احترام می‌گذارم. تا وقتی یک شهروند اسرائیلی نباشم مشکلی نیست و تا وقتی درگیر هیچ فعالیت سیاسی برای اسرائیل نباشم. اینجا کاملا در امنیت هستم و این کاملا برای من به عنوان یک اروپایی خیره کننده بود. چون ما تمایل داریم همه چیز را از نگاه مذهب و نژاد ببینیم. من خیلی احساس شرمندگی کردم چون یکی از بهترین تجربه‌های زندگیم را در تهران شاهدش بودم. من در تهران بودم و به همین دلیل آرزو دارم دوباره برگردم. And I saw this thing and I started to talk with the merchant and I said, well, how come all your colleagues are closed and you're open? And he said, well, I'm of Hebraic faith and I'm going to be closed tomorrow on Sabbath. Yeah. I said, you're of Hebraic faith and you can work in Tehran? He said, yes, of course. Many left, but still some of us are here. This is a religious state, so my religion is respected as long as I'm not an Israeli citizen and as long as I don't engage in any political activities for Israel. I'm perfectly safe here. That was absolutely stunning for me as a European because we tend to think more in terms of race than of religion. And I felt very embarrassed. So you see, one of the life important experiences I had in Tehran and why I wish to come back. در ضمن من دوره‌ای تعدادی فیلم ساختم که دقیقاً نمیدانم چند تاست. اما 2 سال گذشته من در آفریقا روی مستندی درباره کشاورزی و مناطق خشک و اینکه چطور می‌شود خاک درختان را با کشاورزی نگهداشت کار می‌کنم. من در آخر سخنرانیم با نمایش چند کلیپ از این فیلم دوباره با آن برمیگردم. هفته گذشته از اتیوپی فیلم برداریم که تمام شد، موقع برگشتن فکر کردم که می‌توانم از آدیس آبابا شاید به تهران سری بزنم که نشد. به هر حال اگر بخواهید میتوانم با نظراتم درباره هویت شروع کنم که به عنوان یک پیرمرد در آفریقا به ذهنم رسید وقتی که داشتم درباره کشاورزی صحبت میکردم. And how you can restore the soil through trees and then do agriculture under the trees. At the very end of my lecture, I will come back to that with some clips. So it was, I'm just back from last week from Ethiopia, where I was filming. So, and I thought, Addis Ababa is not so far from Tehran.
maybe I can do a shortcut. Anyhow, if you want to, I could start that would be great. the thoughts about my identity as they came to me as an old white man in Africa, all of a sudden talking about agriculture. Yeah. Okay, then please. بنابراین سوالی که در ذهنم در دوران زندگی پیش آمده مسئله هویت است. مردم دوست دارن روی شما برچسب بزنن. وقتی در اتیوپی بودم مردم تعجب می‌کردند که شما فیلمساز چرا آمده اید اینجا فیلمی درباره آفریقا بسازید؟ هویت شما چیست؟ و هر بار این سوال پیش می‌آمد. من با خودم فکر می‌کردم خب هویت چه اهمیتی دارد؟ چه کسی به هویت نیاز دارد؟ یک مسئله وحشتناک کسل کننده است و من در زندگیم تأمل کردم، به خصوص که یک زندگی نامه هم نوشتم. با خودم گفتم که برگرد ببین کی هستی. بیا تلاش کن تا هویت خودت را پیدا کنی. البته مردم همیشه صحبت می‌کنند از هویت، اما منظورم کلمه و اصطلاح سیاسی نیست. کلی صحبت کردن درباره هویت و مسئله جنسیت به نظرم بی‌نهایت کسل کننده و کاملا احمقانه است. بلکه من از هویت شخصی صحبت میکنم که همان هویت فرهنگی است و حالا هویت که من باورش دارم و میخواهم درباره‌اش سخنرانی کنم مانند باکرگی نیست. منظورم این است که باکرگی که دارید از دست میدهید، هویت چیزی است که در طول زندگی به دست میآورید. من درباره اولین فیلمی که همکاری کردم و جزو 5 دستیار لویی مال در زازا در مترو بودم میتوانم صحبت کنم. یکی از اولین دیالوگ‌های فیلم این است: زندگی مرا آنچه هستم ساخته شده. Identity and the gender stuff, all that I think is terribly boring and quite stupid. No, I'm speaking of identity as we define it as artists, the cultural identity. And now identity, I believe, and I will try to prove it in this lecture, is not like virginity. I mean, virginity you have to lose, whereas identity you acquire throughout your life. I can only say the very first film I ever worked on as an fifth assistant trainee was Louis Malle's Fílmsazí in the Metro. And one of the first lines is La vie m'a fait ce que je suis. Life made me what I am. من در مارس 1939 به دنیا آمدم. 6 ماه پیش از آغاز جنگ جهانی دوم. زمانی که کاملا آرامش داشتیم. یادم میآید کودکی بسیار شادی داشتم چون مادرم زنده بود. او مرا خیلی دوست داشت و پدرم و برادرانم کنار من بودند. اما رابطه خاص با مادرم بسیار برایم جذاب بود. بخشی از خاطراتم فراموش شده. 5 یا 6 سالم بود که هر شب در پناهگاه بودیم، چون در شهری در آلمان زندگی می‌کردیم که هر شب بمباران می‌شد و اینها را من خوب خاطرم نیست. اما یک خاطره یادم هست. هنوز تولد 5 سالگیم نشده بود. با برادر کوچکم بودم. مشغول بازی در خانه بودیم. ما یک خانه چند طبقه داشتیم. پدرم دکتر بود و مطبش در طبقه همکف قرار داشت. ما در طبقه دوم بودیم. ناگهان صدای جیغ از راه پله‌ها شنیدیم. ما با عجله رفتیم بیرون ببینیم چه شده است. دود سیاه بلند شده و تنها خدمتکاری که داشتیم ما را با عجله به اتاق برگرداند. در را از بیرون قفل کرد. من مدام به در مشت می‌زدم. این صحنه‌ای که در طبل حلبی با شخصیت اسکار کوچولو ساختم که اسکار کوچولو به در می‌کوبد وقتی مادرش در حال مردن است. و این دقیقاً اتفاقی است که برای من هم افتاد. مادرم در آشپزخانه داشت موم آماده می‌کرد تا زمین را واکس بزند. از شمع داشت موم آماده شده روی گاز می‌ریخت. کل اجاق گاز منفجر می‌شود توی صورتش و او مانند یک مشعل زنده می‌سوخت و می‌مرد. البته من این حادثه را ندیدم. تصور کردم همونطور که گاهی اوقات در کتاب بچه‌ها تصور می‌کنم. اینکه این اتفاق افتاده و من مدتی بعد فراموشش کردم. Was on the ground floor and we were up on the second floor and all of a sudden we heard screaming in the staircase and we rushed out to look. There was black smoke. The only servant we had rushed us back into the room
locked the door from the outside. I kept hammering against the door. A scene, by the way, which I introduced into the Tin Drum when little Oscar is hammering at the door where his mother is dying. And that is exactly what happened in my case. My mother had been in the kitchen and preparing wax to polish the floors from candlesticks and so on a gas stove, and the whole concoction exploded into her face, and she was like a living torch and burned and died. And it's, of course, I did not see it. I imagine it as I've seen sometimes in children's books or so. But that explains to me that I have this blackout for a number of years. خاطر بعدی که به یاد دارم و از آن پس همه چیز را به یاد میآورم و دیگر احتیاجی به روان درمانگر نیست. رهاورد روشن بعدی آمدن آمریکایی هست. مارس 1944 است. جنگ کامل تمام نشده، اما بخشی که ما زندگی میکردیم اولین آمریکایی ها به آنجا رسیدند. خانه ما در شهر بمباران شده بود. ما در یک کابین چوبی در جنگل زندگی میکردیم. خدمتکار ما فریاد میزد که دارن میآیند. برادر بزرگ من از درخت بالا رفت تا یک ملافه سفید آویزان کند که نشان این بود که ما تسلیم هستیم. ما 3 پسر با پدرمان در کابین چوبی بودیم و دیدم که یگان آمریکایی‌ها دارن میآیند و ما بچه‌ها خیلی زود جذب این سربازان ارتش آمریکا شدیم، چون آنها کاملا متفاوت از هنگ سربازان آمریکایی بودند که در حال فرار به درون خندق‌ها بودند. خب جنگ را باخته بودند، ناامید بودند، بی‌جسارت بودند. ناگهان این سربازان بسیار خونسرد سر رسیدند که آدامس می‌جویدند، شکلات هرشی به پسرها می‌دادند و شبیه دنیای جدیدی بودند که ما به آنجا رسیده بودیم. خب بچه‌ها خیلی وفادار نیستند و آنها با آمریکایی‌ها ملحق شدند. آمریکایی‌ها به والدین ما غذا می‌دادند. آنها متحدین واقعی بودند. جوری رفتار می‌کردند که هیچ جا رعب و وحشت ایجاد نمی‌کرد. و ما نمی‌توانستیم به آنها خوش آمد بگوییم. برای آدم بزرگ‌ها دنیا فرو ریخته بود و زیر و رو شده بود، اما برای بچه‌ها یک دنیای جدیدی شروع شده بود. اما در 5 یا 6 سال بعدی اشغال مشهور آمریکایی‌ها اتفاق مهمی در زندگیم بود. در منطقه‌ای که من زندگی می‌کردم بیشتر مردهای آمریکایی می‌دیدید تا مردهای آلمانی. ما با افسران آمریکایی و خانواده آنها بزرگ شدیم. ما باید به کلوپ پسرها می‌رفتیم. ما موزیک و سینما داشتیم. کتابخانه و دستیابی به کتاب داشتیم. با هکلبری فین شروع کردیم و چند سال بعد به همینگوی رسیدیم. بنابراین ما واقعا در یک آمریکای کوچک بزرگ شدیم. و دوستم ریچارد هالبروک یک بار درباره این دوران گفت آمریکایی شدن فولکر کوچک که باید درباره‌اش فیلمی بسازیم. شاید حق با او بود. You know, children are not very loyal. We deserted our parents and joined these guys because they had defeated our parents. So in a sense, they were our natural allies. And that's the way they behaved. It was said everywhere, no fraternization. Well, I couldn't read then anyhow, but we didn't care. So while the grown-ups, for them, a whole world had collapsed and crumbled. But for the children, it was a new world that started. And in the coming 5 or 6 years, it was the so-called American occupation in the zone where I was living. There were almost more American, at least male, than Germans, and we grew up. Then the officers brought their families, and we had to join the boys' club, and we had music and films, and we had libraries and access to books. Of course, started with Huckleberry Finn and ended a few years later with Hemingway. So we truly grew up in a little America.
My friend Richard Holbrook once called this episode, I told him, the Americanization of little Fowlker, and that I should make a movie about it. Maybe he's right, there's still time. من یک آلمانی نبودم. همانطور بقیه دوستانم. دخترها با سربازان آمریکایی ازدواج کردند. میتوانم بگویم که به آمریکا مهاجرت کردند. آنها احساس کردند که امیدی دیگر در آلمان وجود ندارد و من حس یک هویت عجیب داشتم که یک هویت آمریکایی بود. یک چیز خیلی عجیب بود. شاید باید بگویم خیلی جذاب. تقریبا درباره هویت همه ما وجود داشت و آن هم جاز بود. موسیقی جاز. 8. پدرم از نسل قیصرها بود. در قرن 19 به دنیا آمده بود. خیلی سختگیر بود. بدون کلاه روی سرش، عصا و البته پیراهن و کروات از خانه بیرون نمی رفت. او یک دکتر ارشد بود. برای او مهم بود که احترام آمیز باشد. برای ما هم مهم بود که احترام آمیز نباشیم. خونسرد باشیم، متفاوت باشیم. بنابراین جامعه را زیر سوال بردیم و فرهنگی را که از آن می آمدیم و با آن به دنیا آمده بودیم زیر سوال بردیم. My father had been, from the Kaiser's generation, still 19th century, born in the 19th century, very strict. He would never leave home without his head and a stick, and of course dressed and with a tie. And he was Herr Doctor, Mr. Doctor. It was very respected, and it was important for him to be respectful. For us, it was important to be disrespectful, to be relaxed, to be different. ما دنبال این بودیم که آیا می شود کس دیگری باشیم، اما در مورد من مطالعه کمک کرد. زمانی که از مدرسه برمیگشتم یک جا می نشستم و می خواندم. پدرم می پرسید چه می خوانی؟ نگاهی به کتاب می انداخت و می گفت شوپنهاور احمقانه است، این برای تو زیادی است. من شوپنهاور می‌خواندم و دوست داشتم ادبیات را اینگونه بخوانم و نویسندگان روسی که بسیار تاثیرگذار هستند در کنار نویسندگان آمریکایی و یک جورهای شخصیت کتاب را زندگی می‌کردم. بعدا اغلب فکر کردم که چرا من این همه اقتباس ادبی ساختم. I read and my father surprised me sometimes in the evening reading and saying, "What are you reading there?" And he looks at the book and he says Schopenhauer. And he said, "It's silly. You can't understand this. This is far too advanced for you." He may have been right with Schopenhauer, but certainly I loved to enter literature. The Russian writers were the most impressive, besides, of course, the Americans. And I somehow lived the life of the characters in the book. And later I often thought about when I did why I'm doing all these literary adaptations. No. این باید از دوره ابتدایی بیاید، از سالهای سختی که مدام مطالعه می‌کردم و من بیشتر تحت تاثیر بلاهایی قرار می‌گرفتم که برای قهرمانان کتاب به وجود می‌آمد، تا اتفاقاتی که برای مردم واقعی اطرافم می‌افتاد. خب درک آن خیلی آسان بود که این واکنشی به از دست دادن مادرم بود و من نمی‌خواستم رنج مرگ فرد دیگری را تحمل کنم. بنابراین ترجیح می‌دادم با شخصیت‌های کتاب درگیر باشم که وجود خارجی نداشتند و من هرگز از دستشان نمی‌دادم و همیشه در کنار من می‌ماندند. و درست مقابلم یک کتابخانه بزرگ قرار داشت که تمام کتاب‌ها هنوز با من هستند و مادرم هم با من است به عنوان یک فرشته محافظ. من شاید یک رابطه ادبی با او دارم. آنجا 2 چمدان از حاوی وسایل او، کیف‌هایش، گاهی صدای نجواهایش را می‌شنوم. گفتگوی مختصری با او دارم. بنابراین دنیای واقعی و دنیای ادبی یک جور زندگی درونیم شدند که اهمیت یکسانی برایم دارند. و این شاید پاسخ سوالی باشد که همیشه از من می‌پرسند، اینکه چرا از کتاب‌ها اقتباس می‌کنی و خودت فیلمنامه نمی‌نویسی؟ Maybe a kind of literary relationship with her. Up there is 2 suitcases with photos and her letters and her diaries. And sometimes I hear her whisper or I have a little conversation with her. So
the world, the real world, and the world of literature and of kind of my inner life seemed to have for me the same importance. And this may well be the answer to the question I'm always asked, but why do you always adapt books? Why don't you write your own screenplays? There is a جنبه دیگری از مطالعه این است که بلافاصله سینما نیست، چون ما با هنر در جنگل و در کشوری رها شدیم که در آن سینمایی وجود نداشت. اما عکاسی، من مجذوب عکاسی شدم و یک جعبه داشتم و بعد دوربین پیشرفته تر خریدم. بیشتر از طبیعت عکاسی می‌کردم و همینطور از آدم‌ها. و خوششانس بودم که با یک عکاس محلی کار کردم. او از مردم عکاسی می‌کرد و به آنها می‌فروخت. از مردم در مراسم ازدواج و جشن‌ها. در حقیقت او اولین کارگردانی بود که من دیدم، چون تمام عکس‌هایش را می‌فروخت و مردم در عکس‌های او باید خوشحال به نظر می‌آمدند. هیچ کس دوست ندارد عکسی را بخرد که سوژه‌اش خوشحال نیست. بنابراین او مردم را می‌خنداند، جوک می‌گفت و آنها را آرام می‌کرد و بعد کلیک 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 عکس می‌گرفت. بهترین عکس‌ها را انتخاب می‌کرد. به نظر من او وظیفه یک کارگردان را انجام می‌داد که بازیگرانش را هدایت می‌کند. Nobody wants to buy a picture where he doesn't look happy. So he made them laugh, he made jokes, he relaxed them, and then click, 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 he did his photos, and then he chose the best one. I think he was doing the job of a director who is directing his actors. بالاخره در سن 14 سالگی به شهر مجاور رفتم و آنجا سالن سینما داشت. چون پس از مدرسه، قبل از اینکه سوار اتوبوس مدرسه بشوم و به خانه بروم، سعی می‌کردم یک فیلم ببینم. به یکی از سالن‌های سینما بروم. بعضی از این سالن‌ها هنوز در شهر لیسببا پابرجاست. در آن دوران سالن فیلم هنری وجود نداشت. فیلم وسترن بود، فیلم نوار بود، بیشتر فیلم آمریکایی نشان می‌دادند، گاهی هم فیلم فرانسوی. یک فرهنگی بود که دوست داشتم انکار کنم و تقریبا فیلم نوار پلیسی و فیلم‌های ژانگابن بود و من مجذوبشان می‌شدم. چون در خانه ما سر میز شام با پدرم کسی حق نداشت به این چیزها اشاره کند. از نظر او این چیزها آشغال بود، این چیزها فرهنگ نبود. فرهنگ اپراخانه بود، کنسرت بود و شاید تئاتر، اما سینما نبود. اگر فیلمی وجود داشت باید سرگرم کننده باشد و راه آسانی مانند اپرا برای سرگرم کنندگی داشته باشد. این طبقه بندی او بود. چیزهای خوشایند و ناخوشایند. خب به اندازه کافی شاهد اتفاقات ناخوشایند در زندگیش بود. زنش را از دست داد و 3 پسر را نگهداری میکرد و سالهای بسیار سختی برای آلمانیا پس از جنگ بود. بنابراین چیزهای ناخوشایند و مشکلات جایی برای آنها در دنیای خلاقیت و طبقه بندی او نداشت. همه چیز باید خوشایند می بود. فیلم باید مطبوع باشد، کتاب باید مطبوع باشد، نمایش باید مطبوع باشد. فقط اپرا می توانست کمدی باشد. بنابراین ما کاملا متناقض بودیم. من میخواستم آنها رو متقاعد کنم که نمیخوام به دبیرستان بروم تا یونانی و لاتین بخوانم، که مجبور شدم بخوانم و میخواهم عکاس. Movies, and if at all movies, then they had to be entertaining in an easy way, like operettas. That was, his aesthetic categories were only 2. The pleasant and the unpleasant. Now, unpleasant, he had seen enough in his life, losing his wife and staying with 3 boys, and this in the middle and after the war, and in the very hard years for Germany after the war. So unpleasant things and problems, no place for them in his aesthetic or creative universe. It had to be pleasant. A movie had to be pleasant. A book had to be pleasant. A play had to be pleasant. Only opera was allowed to be dramatic. Anyhow, so we were really completely at odds. And I tried to convince him that I did not want to go
further on to the high school and to learn Greek and Latin, which I all did, but to become a cameraman. بنابراین طبل حلبی 1979 به برند من تبدیل شد. در جشنواره کن جایزه نخل طلا گرفت و در هالیوود اسکار گرفت و ابتدای ماجرای هویت من شد. شبیه یک مارک لباس است که پشت پیراهن دوخته شده، دیور، شانل، گوچی و طبل حلبی. ما درباره این مسئله شوخی می‌کردیم و گونتر گراس میگفت که آره، برای من هم همین است. ببین چند تا رمان نوشتم. زمانی که نوبل ادبیات گرفتم همش حرف طبل حلبی است. او میگفت بهتر از چنین برچسبی داشته باشی تا اصلا نداشته باشی. من خودم را کنار فیلم قرار میدم و متقاعد شدم که اگر فیلم تا الان ماندگار بود و شگفت‌انگیز به نظر میرسد و تازگی خودش را حفظ کرده، شاید کمتر به گونتر گراس و به من مربوط شود، بلکه تقریبا به بازیگر اصلی فیلم برمیگردد، به دیوید بنت. او کودک خارق‌العاده‌ای بود وقتی او را در 10 سالگی دیدم. در دوران فیلمبرداری 11 سال داشت. وقتی کار تمام شد 12 ساله بود. زمانی که مقابل دوربین ظاهر میشد صحنه جان میگرفت. چه زمانی جیغ میکشید یا تب میزد، یا زمانی که تک‌گویی رو به دوربین بیان میکرد بدون آنکه حتی پلک بزند. او فوق‌العاده بود. Such an extraordinary child. When I met him, he was 10 years old. When we made the film, he was 11 and turned 12 during the shooting. And well, wherever he appears, a scene comes to life. Whether he makes a whole Nazi rally all of a sudden turn from a grim march into a joyous waltz, maybe insert a film here, or whether he holds a monologue straight into the camera without ever even blinking with an eye. He was extraordinary. فیلمنامه‌ای که با ژان کلود کریر نوشتم کمی مرا از قدرت نثر گونتر گراس رها کرد. ژان کلود خیلی زود این را فهمید. او تازگی درگذشته و همه این را می‌دانیم. بیشتر آدم‌هایی که دارم درباره‌شان حرف می‌زنم همه بهترین دوستانم، مانند لوی مال، برتران تاوارنیه و خیلی های دیگر همه مردند و بعضی از من جوان‌تر بودند. بنابراین حس غمگین کننده است. یک جورایی تلاش می‌کنم یاد آنها را زنده نگه دارم و به واسطه صحبت‌هایی که مثل الان دارم انجام میدم. ژان کلود اولین کسی بود که فهمید خیلی خوب داستان پسر بچه‌ای را میگویم که گویی متولد شده و به سرعت به 20 سالگی میرسد. او یک تبال آینده دار است. او سنش بیشتر می شود، به مدرسه می رود، اما رشد جسمانی نمی کند. از رشد جسمانی امتناع می ورزد. او در مورد همه چیز کنجکاوی می کند. در نهایت 21 ساله می شود و تصمیم می گیرد که حالا باید یک آدم بزرگ باشم و ناگهان شروع به رشد می کند. این داستانی است که تعریف می کنیم، اما در حقیقت قوسی از جنبش نازی هاست. وقتی اسکار به دنیا می آید، هیتلر تلاش می کند اولین گروه خودش را تشکیل بدهد. وقتی اسکار به مدرسه می رود، در روز اول مدرسه او هیتلر به قدرت رسیده. وقتی اسکار در اداره پست لهستان است و عاشق مادرش را می بیند، اولین روز جنگ جهانی دوم است. وقتی هیتلر برای اولین بار در شهر می چرخد، اسکار کنار جاده ایستاده. وقتی هیتلر همراه با آرشیتکت‌هایش به پاریس می رود تا در شهر بچرخد و بر بالای برج ایفل بایستد، چند هفته بعد اسکار آنجاست. اسکار در نورماندی است، شبی که متحدان حمله می کنند و از انگلستان می آیند. او به سفر زمان می رود و به شهر زادگاهش دانزیگ برمی گردد. روزی است که ارتش سرخ وارد شهر می شود. در حقیقت آنجا می بینیم قوسی از ظهور، اوج و پایان رژیم نازیسم. بنابراین یکی از جذاب‌ترین آثار گونتر گراس و رمان‌های اوست. البته که داستان انسانی جذاب را بر اساس زندگی که گذرانده تعریف می‌کند، اما از نقاط مشخصی برخوردار است. رویدادهای تاریخی وارد زندگی مردم می‌شوند و قصه خودش را نشان می‌دهد. همه باید خودشان، زندگیشان و زندگی نامه‌شان را در مقابل شرایط سیاسی و تاریخی جدید هماهنگ کنند و واکنش نشان بدهند. پس این فیلم دیگر صرفاً داستان فردی نیست، بلکه به داستان جامعه و یک حماسه تبدیل می شود. از این رو این نیت پشت رمان بود و قدرت دیوید بنت بود.
بنابراین نیت پشت رمان توسط دیوید بنت به تصویر در اومد. این فیلم موفق بود و هنوز که هنوز از تازگی خودش را حفظ کرده. در آن زمان به دلایل پخش مجبور شدم 20 دقیقه از فیلم را حذف کنم که سالها بعد به من اجازه دادن دوباره به فیلم این سکانس ها را اضافه کنم و الان فیلم کامل است. Comes into the life of people and everybody has to readjust his life and his biography and everything has to react against these new political and historical circumstances. Then it is not just the story of an individual, but it becomes the story of a society, hence an epic. And so this was the strength behind the novel and the power of little David Bennett. Well, it was the success. We know it is still very much alive by now. At the time, actually, I had to, for distribution reasons, I had to cut 20 minutes, which از اولین روزهای فیلم برداری من با گونتر گراس صمیمی شدم. من و گونتر گراس برای تبلیغ فیلم به هند و اندونزی سفر کردیم. فکر میکنم یکی از دوستان رمان نویس او به نام نیکولاس بورن درگذشت که من نمیشناختمش. وقتی شنیدم که رمانی درباره جنگ در لبنان و روزنامه نگاری که در آنجا گیر کرده است نوشته، سریع کتاب را خواندم و متوجه شدم میخواهم این کتاب را به فیلم تبدیل کنم. چون وقتی با لویی مال در رباط در الجزایر در آخرین سکانس جنگ استقلال بودم، خیلی برایم این داستانها جذاب بود. بنابراین خیلی چیزهای کتاب مرا به یاد الجزایر میانداخت. از این رو به جای اینکه بعد از گرفتن اسکار در هالیوود بمانم، همراه با برونو گانس و هانا شیگولا به بیروت در لبنان رفتم و فیلم حلقه فریبکاری 1981 را ساختم. این فیلم تاریخ مصرف ندارد. یادم میآید در بیروت یک سال قبل از انفجار در بکا بودم و جنبش عمل را دیدم. افرادی که عملاً کشور را اداره می‌کردند. فضای تنش در جامعه بود. شما برای آن کشور حس ترحم و دلسوزی پیدا می‌کنید که حالا پر از میلیون‌ها پناهنده سوری است. این کمد مال سوریه است که من از بیروت در سال 1981 خریدم در دوران مبارزه. Just before the explosions, I was in the Bekaa Valley. I saw the Amal and the Hezbollah people there who are now practically running the country. Well, it is not really being run, but I mean the conflict was still in the air, and you have great pity and compassion for that country who is now filled with 1 million or 2 of Syrian refugees. By the way, this is a Syrian piece of furniture behind me, which I brought from Beirut in 1980-81 during the Circle of the Sea. بنابراین ساخت این فیلم یکی از شگفت‌انگیزترین تجربیات در زندگی من است. از آنجایی که ما خیلی زود درباره جنگ‌های داخلی در بطن جنگ داخلی فیلم می‌ساختیم، همه مبارزان، فالانشا و دیگران بودند و مبارزان واقعی به ما فقط چند ساعت در روز اجازه فیلم برداری از مبارزاتشان را می‌دادند. با مزه بود. با وجودی که مبارزان و سربازان کارهای وحشتناک انجام می‌دادند، همه‌شان دوست داشتند از آنها فیلم بگیریم. هر سربازی داشت نقش قهرمانی رو بازی میکرد، قهرمانی که میخواد از او فیلم بگیرند. به هر حال شانس داشتیم که توانستیم از حوادثی فیلم برداری کنیم. بعد از آن به این فکر افتادم که شاید بهتر بود در هالیوود میماندم و در هالیوود فیلم میساختم. از این رو دعوت آرتور میلر و داستین هافمن را پذیرفتم. آنها از من دعوت کردند تا در یک فیلم تلویزیونی مرگ دستفروش آرتور میلر را کار کنم. بنابراین پس از چندین دهه به هویت آمریکاییم برگشتم که کار سختی نبود، چون برادر کوچکترم ساکن نیویورک بود و حالا 2 بچه داشت. آنجا ازدواج کرده بود. او دکتر بود مانند پدرم و همه برادرهای بزرگترم هم در خانواده من پزشکند. بنابراین بالاخره رفتم نیویورک برای دیدار، نه اینکه بمانم. فقط رفتم آنجا که مرگ فروشنده را بسازم، اما چند سالی ماندم و آنجا سرگذشت ندیمه 1990 را ساختم. دور همی پیرمردان و بالاخره مسافر 1991
و چند فیلم دیگر ساختم. باید بگویم برای من حس بازگشت به خانه had settled in New York already and had 2 children there, was married. He was a doctor like our father and our older brother. Everybody in the family is a doctor. So I finally got to New York. Finally, I had been visiting, but not to live. And basically, it was another one of these incidents like with the Jesuit school. I went there to make Just the Death of a Salesman, but I stayed 7 years and made The Handmaid's Tale and Gathering of Old Men and finally Homo Faber. So quite a number of films. I must say it felt for me like a homecoming. من بلافاصله با داستین هافمن و آرتور میلر اخت شدم که مرد فوق‌العاده‌ای بود و این بهترین تولیدی بود که می‌توانستم در دوران تمدن آمریکایی داشته باشم. و هافمن پس از اینکه تولید فیلم تمام شد گفت ما اصلا روز بدی در دوران فیلمبرداری نداشتیم. نکته کنجکاو برانگیز اینجا بود که مرگ فروشنده 100 البته نمایشنامه است و آنها می‌خواستن فیلمش رو بسازن. خب اولین ایده میتوانست این باشد که به بروکلین برای فیلم برداری برویم و در لوکیشن از سوی دیگر آرتور میلر اصرار داشت که ما همان دیالوگ های فیلم را حفظ کنیم، اما من گفتم شخصیت ها زیاد حرف میزنند، یعنی در زندگی واقعی مردم اینقدر تئاتری و پر دیالوگ حرف نمیزنند، کاملا متفاوت صحبت میکنند. اگر قرار باشد در لوکیشن فیلم برداری شود ما میتوانیم مثل یک نمایش فیلم برداری را انجام بدهیم، چون یک نمایش است و کاری که میتوانیم انجام بدهیم ساخت دکور در استودیوست. ما میتوانستیم آن اطراف دکور بزنیم که کمی سینمایی تر به نظر بیاید. We can build in the studio with the cyclorama around. We could build a set that is a little which will be very cinematic. میتوانست خیلی تصویری شود که واقعا شبیه دکور تئاتر نباشد، اما با این عناصر آرتور میلر گفت از جهتی حق با توست. در اصل فکر میکردم که همه چی درون ذهن او اتفاق میافتاد، درون ذهن ویلی لومان، درون ذهن شخصیت داستان. خب این واقع بینانه تر است و این کار جواب داد. ما نمیدانستیم این کار تجربی بود. ما موفق شدیم، باز هم موفقیت ما به خاطر بازیگران و به خاطر جان مالکوویچ و دیگر بازیگرانی که انسانها و بازیگران بی‌نظیری بودن اتفاق افتاد. و بنابراین شاید این لحظه‌ای بود که از نظر من فیلمم کنار هم قرار گرفت تا موفق شود. این گذشته یاد دوران بچگی من نبود که بگویم خب اینجور چیزها در پس زمینه است و من عاشق بازیگرانم. من عاشق همکاری با بازیگرانم و هر بار فیلمی که میسازم بیشتر بازیگرانم را دوست دارم. البته کسی را انتخاب میکردم که شخصی با هویت اصلی باشد و من میخواستم تماشاگران با یک شخصیت همزاد پنداری کنند، نه با شخصیت اقتباسی بلکه با شخصیت آن بازیگر. بنابراین در تورلس جوان ماتیو کریر، در طبل حلبی دیوید بنت، در حلقه فریبکاری برونو گانز و در مرگ فروشنده داستین هافمن و جان مالکوویچ. Of course, I pick one who would be the main identification figure. Here we are again at the identification. I want the audience to identify with one figure and not with an abstract figure, but the figure of that actor. So Young Turles, that is Mathieu Carrière, Katharina Blum, that is Angela Winkler, Tin Drum, that is little David Bennett, Circle of the Seat, that is Bruno Ganz and Hannah Shigula, and Death of a Salesman, that is Dustin Hoffman and John Malkovich. به هر حال من شاید مؤلف باشم. من واقعا نمیخوام خودم رو مؤلف تعریف کنم. من خود را کارگردان در نظر میگیرم. یک کارگردان حرفه‌ای. در تعریف قدیمی میگویند که کارگردان فقط باید کارگردانی کند، اما سبک فیلمسازی باید خیلی شخصی باشد و دست آخر شما میتوانید او را مؤلف بخوانید. او یک مؤلف سمعی و بصری است و از این منظر برای من بازیگر خیلی اهمیت دارد. اگر بخوایم به تمام فیلم‌های قدیمی فکر کنم که با آنها بزرگ شدم میتوانیم سرنخ‌ها را پیدا کنیم.
فیلم ماجرای نیمروز گری کوپر است، فرزینمان نیست. نه اینکه گری کوپر تنهاست. در سابرینا اودری هپبورن است، در آپارتمان جک لمون. فیلم‌های فراوانی وجود دارد که درباره ماست، درباره تصویر انسان‌های عملگرا که در تنش هستند یا هر چیز دیگر. لحظه اعتراف من به ایمان است. مرگ دستفروش چنان موفق شد که به من پیشنهاد کار در آمریکا دادند، اما من در نیویورک زندگی می‌کردم و باید یکی دیگر به هالیوود برای کار می‌رفت. این فیلمسازی مستقل آمریکایی بود که من دوست داشتم. من دوستان زیادی در نیویورک پیدا کردم. واقعا بهترین سالهایم بود. من حالا دارم از آمریکا برای شما صحبت میکنم. اگر دیوار برلین فرو نمیریخت، زمانی که داشتیم پیشنمایش سرگذشت ندیمه را برگزار میکردیم که اثری از مارگارت اتوود است و اقتباس من برای یک مجموعه تلویزیونی بود، داستان فرق میکرد. پیشنمایش سرگذشت ندیمه بود که فروپاشی دیوار برلین اعلام شد. همون لحظه با خودم فکر کردم که تو اینجا در نیویورک چی کار میکنی؟ تو الان باید در برلین باشی. غیر منتظره بود. هیچ کدام از همنسلان من اصلا فکرش را نمی‌کردند که دیوار را بریزند و امپراتوری اتحاد جماهیر شوروی سقوط کند. And I made a lot of friends in New York, and I had really the best years, and I would still be speaking to you from America today, from the United States, if it hadn't been for the wall who came down. While we were previewing the Handmaid's Tale with in Margaret Atwood's my adaptation, not the TV series. While we were previewing this, we heard the announce that in Berlin the wall had come down, and I was immediately thinking, what are you doing in New York? You should be in Berlin now. It was so unexpected. No one of my generation ever thought that the wall would come down or that the Soviet Empire would come down, which was obvious. که خوب روشن است. بنابراین من پس از 7 سال که کاملا با فیلمسازی آمریکا خودم را تطبیق داده بودم، برگشتم به آلمان. هنوز هم در آلمان هستم. بنابراین برای جنبندی هویت میگویم. شاید همیشه هویت که خود من در این سالها داشتم و آن را به خودم یاد دادم هویت من را ساخته. شاید متفاوت به نظر برسی، شاید به زبان دیگری صحبت کنی، در فرهنگ دیگری به سر ببری، اما چیزی است که باقی میماند و به هر حال لابد دیگری را تجربه کردیم که به چنین هویتی رسیدیم. این تجربه شماست که فرهنگ شما را میسازد و خودت را از دست نمیدهی با تظاهر به یک فرهنگ دیگر و فرهنگ بعدی. و من حالا خودم دیگر نمیتوانم این کار را انجام بدم چون حافظه‌ام ضعیف شده. دیگر نمیتوانم این روزها زبان دیگری یاد بگیرم. من این را یک امتیاز بزرگ در نظر میگیرم. آخرین فیلمی که من میخوام از این لحاظ به آن اشاره کنم بازگشت به مونتاگ است که بازگشت من به آمریکا بود، درباره سالهایی که در نیویورک زندگی کردم و درباره رابطه بسیار رنجاور و سانتیمانتال است که شاید حتی بر عشق سایه انداخت که نتوانستم با خاطرش زندگی کنم. پس تلاش کردم که آن را روایت کنم. در بازگشت به مونتاگ روایتش کردم. باز هم فیلمی است متکی بر یک کاراکتر اصلی که نقشش را نینا هوس بازی می کند. با این فیلم یک جورهای تنها باری است که واقعا تلاش کردم رویدادهای زندگی خودم را یکی یکی تعریف کنم. بقیه فیلم‌ها فیلمنامه‌هایش نوشته دیگران بود یا من با دیگران نوشتم. بر اساس رمان‌های بقیه اقتباس کرده بودم. یک جور داستان شخصی من بود، یک اعترافنامه بود. خیلی دو پهلو بود و این آخری فیلمی بود که قادر به قضاوت درباره‌اش هستم. In that part. And with that, I kind of, it was the only time that I really tried almost one-to-one to tell an event of my life, while all the others were scripts written by others or written by myself with others or based upon novels. This was kind of my first person tale. It is far from being a testament. It's very ambiguous, but I'm the last one to be able to judge it.